آج خانم اجازه بده کمکت کنه. دست درد نکنه مادر. یه باش نندازی پایین. شما جوونام که روز و شب حواستون تو این گوشیاتونه. آج خانم این روزا همه این استا رو بالا پایین میکنن. این استا چیه دیگه مادر؟ مردم عکساشونو میذارن، کامنت میکنن، همه میبینن، نظریه میدن. همه عکساشونو میذارن. خب بی معرفت عکس محمد منم بذارین. چشم آج خانم بذاریم. محمد مگه گوشی نداره؟ نه پسرم. بفهم آج خانم. یه چند لحظه صبر کنیم برم عکس محمدمو بیارم. آها این عکس محمد منه.